दोस्ता अस्सलाम वालेकुम डबले नजी अजदहार वाला किश्ती शिश्ते بسیار زبردست مزه میده زبردست بالکل فول اسپیډ کدای شم آدم را ترس میده موم فول د آخر شیشته زبردست زبردست شغل شغل با خدا بس ये फुल स्पीड है जबरदस्त برادر اینا که در جیغ میزنه اینا در اصل ترس خورده خود کم کم ترس خوردم بسیار خطرناک چیز است واقعا که دل گرده میخواه بلیزی چیزا بلیزی گاشش تو یعنی بشکشا ترس خورده دیگه بغض زده راییه تاجدارم ایسته اینجی दूसरी मर्तबा वेट हो गया بسیار زیاد ترس میده آدم را مگر شغل است زندگی است اینمی چیزا یادگار ممنه باز کلانا خو مقصد کم از دروغ سیریس موشن و نه ده بلیزی چیزا و شغل نمونن خاص کر مو مردمی از رقم انتر د اکسترا افیشنسیا خود خو گرفتار کده از دروغ خود خو سیریس مونی دیگه قوما کسته با کلون شمی شغلاره مونه بلی گازا میشنه خوب تایم خواست مونه برای اولاتای ریزه بسیار زبردست است اینی کسته گاز از مو روک شد حالی مو آیسته آیسته تاموشی یعنی در تاموشی دیگه حالی یعنی رایش یار یہ بالکل ڈرا دے تھوڑا بہت بادشاہ بھائی دوست از ما بادشاہ خان شر ترس خورده بود کم ذره مگر ڈینجرس ہے ما گفتم تھوڑا نہیں بہت زیادہ ڈینجرس ہے برو تاج برایی دیگه تاجدار خوب مزه کده یعنی ترس نمخورده اینا ماشاءالله ریزه هستن برای از نه اینا تمام یک شغل هستن برو ولی پیشنی نه بس पता नहीं क्या हो रहा यार आओ डरा देते आखिरी सीटों में तो बहुत ज़्यादा
بسیار تشکر ویدیو رو توخ کردین چینل مرا لایک کنین سبسکرایب کنین همت شما کامیابی از ما جور میشه انشالله تشکر خدا حافظ